با بیش از 5 میلیون سابسکرایبر کانال یوتیوب آقای دکتر اندرو هیبرمن عصب‌شناس و استاد تمام وقت دانشکده پزشکی استنفورد میباشند. در پادکست‌هاشون درباره علوم اعصاب، ابزارهای مبتنی بر علم از جمله نحوه کنترل مغز و ارتباطات آن با اعضای بدن که بر ادراکات، رفتار و سلامت ما تاثیر میگذاره میپردازند. پادکستشون جزو 10 تا پادکست برتر دنیاست و در حوزه علوم سلامت رتبه 1 رو داره. حالا من اینجا میام به ترجمه و توضیح پادکست ایشون برای فارسی زبانا میپردازم. Welcome to Moji Talk. تو این ویدیو به صورت کلی یاد میگیریم که دوپامین چیه، چطوری کار میکنه، چطوری میتونیم دوپامینمون رو افزایش بدیم و تنظیمش کنیم. خب بیاین امروز در مورد دوپامین صحبت کنیم. تا حالا شنیدید که میگن دوپامین هیتس، یعنی اون دوپامین تو اوج خودشه، ولی این خیلی درست نیست، به خاطر اینکه ما هممون حداقل میزان دوپامین خودمون رو تو بدنمون داریم. حالا ممکنه که بالا پایین باشه، متفاوت باشه، ولی هممون یه میزان حداقل رو داریم. توی محافل علمی از واژه‌ای به اسم tonic and phasic release of dopamine استفاده میکنن که اون تونیک به معنای حداقل میزانی هستش که ما دوپامین داریم و فیزیک اون نقاط اوجی هستش که دوپامین بهش میرسه. اگر شما فردی رو میبینید که خیلی انگیزه داره برای انجام دادن کاراش، تفاوت این آدم با کسی که هیچ انگیزه برای انجام دادن کاراش نداره اینه که دوپامین در بدن فرد اول بیشتر ترشح شده. آقای اندرو هیبرمن توی سخنرانی خودشون 2 تا واژه به کار میبرن تو کانال یوتیوبشون که اولیش این هست که نیورومودولیتور و دومی هست نیوروترانسمیتر. نیورومودولیتورها از نیوروترانسمیترها اینا با هم متفاوت هستن. نیوروترانسمیترها برای درگیر بین ذرات سلول‌های عصبی هستن و این وقتی بخوام اگه مثال برای شما بزنم، وقتی ملموسه که مثلا شما میان یه مکالمه ای رو شروع میکنین به انجام دادن، مکالمه‌های کوتاهی رو با یه سری آدمای شبیه به این میمونه، در همچین موقعیت‌هایی به کار میفته. اما مدولیتورها در واقع وقتی به کار میافتن که تعداد نورون‌های بیشتری درگیر یه قضیه میشن. شما مثلا در نظر بگیرید که این مثالی که خود آقای هیبرمن میگه اینه که یه رقص دست جمعی داره رخ میده، نورون‌های زیاد و تعداد زیادی از نورون‌ها درگیر یک چیزی میشن، به همین خاطره که تاثیرگذاریشون هم بیشتره. حالا برای اینکه اطلاعات بیشتری و دقیق‌تری به دست بیارید، من توصیه میکنم که خود ویدئوی ایشون رو بشین نگاه کنید به زبان اصلی برای این قسمتش، اگر که اطلاعات بیشتری راجع به بیولوژیک و زیست و شیمی و نحوه کارکرد اینا با هم دیگه دوست دارین که بدونین. آقای اندرو هیبرمن در ادامه میگه که دوپامین چگونه کار میکنه و اینکه چه کاری رو انجام میده. دوپامین برای موارد مختلفی به کار میاد. مورد اول، دوپامین فقط مسئول لذت نیست بلکه مسئول انگیزه و حرکت هم هست. مورد دوم، دوپامین برای کریوینگ یا ولع خوردن یک چیزی داشته باشین به کار برده میشه. در واقع مسئول این 3 تا واژه هست که بهش موتیویشن، درایو و کریوینگ، یعنی موتیویشن انگیزه، درایو اون چیزی که شما رو به پیش میرانند و کریوینگ یعنی که تو مثلا خیلی هوس یک چیز رو داری که انجامش بدی، خیلی شور و شوق داری برای انجام یک کاری، مسئول ایناست. همچنین ادراک ما از زمان رو هم کنترل میکنه دوپامین. چرا مهمه که هر کسی بتونه به اون لول بالایی از دوپامین خودش دسترسی داشته باشه؟ به خاطر 2 دلیل. یکی اینکه معتاد نخواد بشه به فعالیت یا کارهایی که باعث اعتیاد یا فکر میکنه که باعث افزایش دوپامین، ترشح دوپامین در بدنش میشه. دوم اینکه برای مدت زمان طولانی تری بتونه شاد باقی بمونه و اینجوری اینو میشه ربطش داد به اون ادراک ما از زمان که ما بتونیم طولانی تر شاد باشیم، زمان بهتر برامون سپری بشه. نکته بعدی که آقای اندرو هیبرمن بهش اشاره میکنه اینه که دوپامین تأثیری که بر حرکت میذاره. ایشون میگن که اومدن تاثیر مدارهای عصبی دوپامین و طرز فکر و مدارهای عصبی دوپامین و حرکت اینا رو با هم اومدن بررسی کردن و مورد بررسی قرار دادن. دیدن توی بیماری‌های مثل پارکینسون، مثل بیماری مثل زوال عقل، مثل لویی، اینا اسمش فکر کنم لویی باشه، تاثیر دوپامین رو متوجه شدن که چطوری هست. در واقع کاهش یا مرگ نورون‌های که منجر به تولید دوپامین میشه باعث میشه که شما نتونی خیلی خوب دستاتو حرکت بدی یا نتونی خیلی خوب صحبت بکنی و اینجوری ربط پیدا میکنه به بیماری‌های مثل پارکینسون یا زوال عقل که لویی هستش. و همین تغییر دوپامین باعث ایجاد یا تغییر در خلق و خوی آدمایی میشه که به بیماری‌های مثل پارکینسون مبتلا هستن. وقتی که افزایش مقدار دوپامین رو به این
آدما داشته باشیم یا حالا بهشون تزریق بشه یا به هر حالی به هر روشی دوپامین بدنشون بره بالا، شرایط براشون بهتر میشه، دوباره شاید بتونن دست و پاهاشون یه مقدار تکون بدن یا اینکه خلق و خوشون بهتر بشه. اینجا آقای اندرو هیبرمن به مدارهای عصبی زیربنایی برای دوپامین اشاره میکنه که من فقط اشاره کوتاهی بهشون میکنم و رد میشم. اولیش بهش اسمش هست باتم تگمنتوم که باعث عمدتا برای حرکت هست و دومی اسمش هست مزوکورتیکو لیمبیک که برای پاداش، تقویت و انگیزه هستش. نکته مهم دیگه‌ای که درباره دوپامین وجود داره نحوه ریلیز شدن یا آزاد شدن دوپامینه که به دو نحو صورت میگیره. نحوه اولش به صورت لوکاله، دومی میشه براد یعنی محلی یا گسترده. محلی یعنی که بین دو تا نورون ها این داره ریلیز میشه، انتشار پیدا میکنه. گسترده یعنی در ابعاد بزرگتری و در حجم بیشتری این دوپامین آزاد میشه. پس یه انتشار محلی داریم یا لوکال، یه انتشار براد یا حجمی داریم. آدمایی که دارو یا مکمل استفاده میکنن که سطح دوپامینشون افزایش پیدا بکنه، اون داروها مکمل‌ها هم بر انتشار محلی دوپامین در مقیاس لوکال تاثیر میذاره، همین که انتشار حجمی یا زیاد دوپامین تاثیر میذاره. اینجا آقای اندرو هیبرمن میاد به یه نکته خیلی مهمی اشاره میکنه که گل قضیه است، که این گل این کل پادکست یا ویدئوی ایشون هستش که میگن دوپامین یه حداقل میزانی داره که آدما همشون حداقل رو دارن، برای یکی مقدار بالاتره، برای یکی مقدار پایینتره و یه اوجی داره، نقطه اوج یا پیک دوپامین هستش که بهشون اشاره میکنه. اون چیزی که مهمه حد فاصل این نقطه بیس و نقطه اوج هستش. یعنی شما ممکنه که یه سری مکمل های رو استفاده بکنید که نقطه اوجتون رو، اوج دوپامینتون رو براتون بالا ببره، اما بعد اون این نقطه اوج بلا فاصله سقوط پیدا میکنه و میاد یه جای پایینتر از بیسلاین اولیتون و اون شما باید از یه سری مکمل‌ها یا داروها یا به هر روش دیگه‌ای که دوست دارین و میخواین استفاده بکنین که اینو دوباره این سطح رو ببرینش بالا و خب سخت‌تره که دوباره به اون اوجی که بوده قبلا برسه، چون حد فاصله بیشتری رو باید طی بکنه. پس در واقع این که ما بیایم هی از موادی یا از کارهای استفاده بکنیم که این دوپامین ما رو به اوج خودشون برسونه، مسئله و ملاک اصلی برای افزایش دوپامین نیست، بلکه اون چیزی که اهمیت داره اینه که ما بتونیم کاری بکنیم که دوپامین ترشح شده در بدنمون این حد فاصله بیس و ارتفاع همیشه این وجود داشته باشه و این مقدار زیادی باشه، نه اینکه بخوایم به مراتب کارهایی بکنیم که این بیس بیاد پایین دوباره بخوایم زور بزنیم که این بیس بیاد بالا. نکته‌ای که وجود داره اینه که وقتی که شما از مکمل‌ها، داروها استفاده می‌کنید که پیک دوپامینتون بره بالا، ما به ازای این بالا رفتن یه پایین اومدنی هم وجود داره و این پایین اومدن یعنی اون تو پیک بودن حجم میزان دوپامین بدنتون برای مقدار زمان زیادی نیستش. پس نمیارزه که شما به یه سری راهکارهایی بخواین دستتون برسه و انجامش بدین که فقط پیکو ببرین بالا. مهم اینه که اینو بتونین حفظش کنین حد فاصله رو. آقای اندرو هیبرمن اینجا به 2 تا کیس استادی اشاره میکنه. یکی در مورد تجربه خودشون هست از مواجهه با دوپامین که دوپامین رو چطوری بالا پایین شده توی بدنشون و چه تاثیر روشون داشته، و دیگری هم مثال دیگه‌ای هست که براتون توضیح میدم. اول از خودشون شروع میکنیم. آقای اندرو هیبرمن میگن که زمانی بود سالهای پیش که دچار یه بیماری بودن و رفته بودن بیمارستان، برای این بیماری بستری بودن و دارویی اومدن بهشون تزریق کردن که سطح دوپامینشون رو به شدت اومد پایین و این باعث شده بود که آقای اندرو هیبرمن شروع کرده بودن به گریه‌های بی‌وقفه، اصلا بدون اینکه خودشون بدونن علت این همه گریه، این همه حال بد چیه. و خب چون خودشون بالاخره دکترن و از این چیزا سر در میارن، خواهش کرده بودن که یه داروی دیگه رو بهشون تزریق بکنن که دوباره بتونه سطح دوپامینشون بره بالا. داروی دیگه رو بهشون تزریق کردن که سطح دوپامین رفت بالا و به حالت طبیعی برگشتن. ایشون عنوان میکنن که این نزدیکترین ارتباطی داشت که این تفاوت میزان حجم دوپامین به مقدار بالا پایین خیلی زیاد که آدمایی که معتاد هستن یا درگیر مواد هستن و این تجربه داشتن. کیس دیگه یا نمونه دیگه‌ای که بهشون اشاره میکنن این هستش که یه تحقیقاتی انگار انجام شده بوده توی کالیفرنیا و در واقع یه مدتی بورس بوده انگار که نوجوانا و جوانایی که توی کالیفرنیا زندگی میکردن از ماده شبیه به
هروئین استفاده می‌کردن که اون باعث می‌شد که اون ماده که شبیه به هروئین بوده باعث می‌شده که نورون‌ها یا سلول‌ها یا موادی که به ترشح دوپامین کمک می‌کرده در بدن اونها تخریب بشه، آسیب ببینه یا از بین بره که تدریجاً باعث شده که این جوان‌ها فلج بشن. در مورد اینها تزریق موادی که بخواد میزان حجم دوپامین بدن اینها رو بالا ببره دیگه به کار نمیاد و استفاده نمیشه و کار نمیکنه، به خاطر اینکه اون سلول ها و موادی که ترشح دوپامین رو در بدن ایجاد میکردن آسیب دیده بودن و از بین رفته بودن به واسطه استفاده از اون مواد. پس واقعا تأثیری که دوپامین روی زندگی ما میذاره واقعا مشهوده و باعث میشه که یه سری آدما انگیزه داشته باشن یا نداشته باشن. همونجوری که قبلا هم اشاره کردم، همه ما اون بیس دوپامین رو داریم، حداقل میزان دوپامین رو داریم. حالا برای بعضیا بیس مقدار بالاتره، برای بعضیا بیس یکم پایینتره، یعنی میزان دوپامینی که توی بدنشون هست که به خیلی عوامل بستگی داره، مثل ژنتیک یکی از عامل‌هاش هست. اینجا آقای اندرو به من میان به ارتباط موارد دیگه‌ای مثل اپینفرین با دوپامین اشاره میکنن که اگر دوست داشتین خود ویدیو اصلی رو مشاهده بفرمایید. اما یه چیزی که گفتن که برای من جالب بود این بود که دوپامین در واقع اون رنگ و بویی هست که به زندگی ما داده میشه. دوپامین میاد اونو برای ما درستش میکنه، در حالی که اپینفرین ممکنه که بیاد کنترل کننده حالتهایی مثل خشم یا ترس یا حسای دیگه‌ای برای ما باشه. اپینفرین، آدرنالین، اینا هورمونای دیگه‌ای هستن که در ارتباط با دوپامین هستن. وقتی دوپامین شما میره بالا، اینا هم تا یه میزانی میرن بالا. اینجا آقای اندروهی به من اشاره میکنن که چه چیزی باعث افزایش دوپامین میشه و چه مقدار دوپامین رو در بدن ما افزایش میده. مورد اول شکلات یک تاثیر سطحی و گذرایی رو داره و دوپامین رو تا 1.5 برابر در بدن ما افزایشش میده، ولی مدت زمانی که ما این میزان دوپامین رو داریم و تجربه میکنیم خیلی کوتاه و گذراست. دومین مورد سکس، داشتن سکس یا رابطه جنسی. هم داشتن رابطه جنسی هم دیدن رابطه جنسی باعث میشه که دوپامین ما به میزان 2 برابر افزایش پیدا میکنه. مورد سوم نیکوتین یا موادی که مثل سیگار یا اسموک یا دود میکنی، نحوه استعمالشون دودی هست، نیکوتین دارن، میزان افزایش دوپامینی که باعث میشه در بدن شما ایجاد بشه رو 2.5 برابر میکنه. مورد بعدی یا مورد چهارم کوکائین هست که افزایش سطح دوپامین 2.5 برابری داره و مورد پنجم آمفیتامینه که 10 برابر باعث ایجاد دوپامین میشه. ششم ورزشه، بستگی به این داره که چه ورزش رو دارین انجام میدین و آیا از ورزشی که انجام میدین لذت میبرید یا نه. اگر از ورزشی که انجام میدید لذت ببرید، افزایش سطح دوپامین به میزان 2 برابر خواهد بود. کافئین هم هست، ولی میزان دوپامینی که کافئین داره به مراتب کمتر از اونای دیگه هستش، ولی خب یه مقداری داره دیگه. و مطالعه هم انجام شده که اگر شما کوکائین استفاده کنید، تاثیر دوپامین رو یه مقداری بالاتر میبره. مطالعه انجام شده که نشون میده که شما اگر کوکائین مصرف بکنید، اثر دوپامین رو برای شما بیشتر میکنه انگاری. اما حالا آیا خوبه که ما بخوایم که چند تا مورد مختلف رو با هم استفاده بکنیم همزمان، با این تصور که آره دیگه داره میزان دوپامین بدنمون میره بالا، مثلا بخوایم هم سیگار بکشیم، ورزش کنیم، انرژیزا مصرف کنیم قبل ورزشمون، بعد بخوایم ورزش کنیم، بعد سیگار همون وسط بکشیم و با خودمون فکر کنیم که آره دیگه دوپامینمون داره همینجوری هی بالا میره و این خوبه، در صورتی که حالا جوابش رو به شما میگم و این تفکر درستی نیست. حالا قبل از اینکه بخوایم اون سوالو جواب بدیم، میخوایم بریم سراغ این پرسش که چرا اصلا باید تو بدن ما دوپامین ترشح بشه و به وجود بیاد. خب انسان به صورت ذاتی یه آدمی هست، یه موجودی هست که دوست داره همه چیزا رو تکثیر بده، یعنی زیاد بکنه. حالا میتونه یا غذا باشه یا جا باشه یا نحوه برخوردش با آدم باشه، سرپناه باشه، هر چیزی باشه، زمین باشه، هر چیزی باشه. پس انسان اینجوری دوست داره همه چیزو تکثیر بده. بزنید یه مثال براتون بزنم. در زمانهای قدیم، حدود 1000 سال پیش یا قرنها پیش که انسانهای نخستین بودن،
عاملی که باعث می شده که انسان‌های نخستین بخوان از پناهگاهشون برن بیرون و با مشکلات مواجه بشن، دنبال غذا بگردن، ترشح دوپامین بوده. و این فقط در مورد آدم‌ها و پستانداران نبوده، کرم‌ها هم حتی اینو داشتن. حالا این ترشح دوپامین اگه فقط اینجوری می بود که توی نقطه اوج خودش میمون، یعنی دوپامین ریلیز میشد، آدمیزاد میرفت بیرون دنبال غذا و این تو اوج خودش میمون، چه اتفاقی میافتاد؟ اگه دوپامین نمیومد پایین، دیگه اصلا هیچ انگیزه‌ای وجود نداشت که آدم بخواد دوباره بره دنبال غذا بگرده، اگه همیشه تو اوج خودش باقی میمون. پس این میزان ترشح دوپامین از اوج خودش میاد پایین به خاطر اینکه آدم بتونه که دوباره انگیزه داشته باشه که بخواد بره بیرون دنبال غذا بگرده. ولی خب مشکلش که هست اینه که این دوپامین هر باری که از اون اوج خودش ریلیز پیدا میکنه کم میشه، دوباره میاد پایین و از اون بیسلاین خودش هم حتی میاد پایین تر. به خاطر همینه که میشه یک سری چیزهای رو توجیه کرد، مثل افسردگی بعد از زایمان یا افسردگی که شما بعد از موفقیت پیدا کردن به یه چیزی دسترسی پیدا کردن، به یه موفقیتی رسیدن باش مواجه میشین که به خودتون میگین خب حالا چیکار کنم، حالا چی؟ اون حتی میشه یه مقداری با ترشح دوپامین و اینا هم توجیهش بکنین، توجیهی هست برای اون قضیه. حالا برگردیم به پرسش قبلی که بخوایم اونو جوابش بدیم که چرا اگه ما بخوایم عوامل مختلفی که تولید دوپامین میکنن و پشت سر هم استفاده بکنیم، مثلا میخوایم بریم جیم، میخوایم بریم باشگاه انرژیزا اول بخوریم، بعد بریم ورزش بکنیم، بعد سیگارمون رو بکشیم، اینا رو همینجوری رو هم استفاده بکنیم، این خوب نیست و توصیه نمیشه. به این کار میگن لایه بندی کردن. بذارید یه سوال ازتون بپرسم. ممکنه آدما باشن که بگن که نه مثلا من از اینکه بچه‌هام هستن، از اینکه کار خوب دارم، از اینکه به این موفقیت رسیدم، خانواده خوب دارم، فلان خوب دارم، اینا همه خیلی راضی هستم، در حالی که شما معمولا غرق در اون حالات خوبی هستید که اینا پشت سر هم دوپامین تزریق میکنه تو بدن شما رو به یک جایی میرسونه که احساس میکنید توی توهمی هستید که آره من حالم خوبه و دوپامین بالایی داره در من ترشح میشه، همه چی اوکی. ولی وقتی اون تاثیر این لایه بودن بره کنار در گذر زمان، اون وقت شما سقوط پیدا میکنید پایین و یه مدت زمانی طول میکشه که اون سطح دوپامینتون دوباره بیاد بالا. پس نکته‌ای که اهمیت داره اینه که شما سعی بکنید که تعادل رو همیشه حفظ بکنید. لایه کردن دوپامین استفاده کردن خوب نیست. مهم اینه که ما بتونیم تعادل رو حفظ بکنیم. چطوری؟ بهتون میگم. قبل اینکه بخوایم اون سوال رو جواب بدیم، به این نکته اشاره میکنه اینجا آقای اندرو هیوبرمن که میگه خانم دکتر آنا لمبک که رئیس تشخیص دوگانه اعتیاد در استنفورد هستن، 2 تا کتاب مهم داره که توی هر 2 تای این کتاب اشاره میکنه به میزان بیس دوپامین و اوج یا پیک دوپامین و این تعادل رو چطوری بتونیم نگهشون داریم. اولین کتاب اسمش هست ملت دوپامین، یافتن تعادل در عصر افراط. دومی اسمش هست مولکول بیشتر. توصیه میکنم که هر دو تا این کتاب اگر که دوست دارین یا هر کدومشون رو بخونین اگر که علاقه‌مند به این مطلب هستید. به اینکه چطوری تعادل داشته باشیم در دوپامین برمیگردیم در ادامه پادکست، ولی اینجا آقای اندرو هیوبرمن به این به اعتیاد اشاره میکنن و میگن که خوشبختانه اکثر آدما افزایش شدید دوپامین یا افت شدید دوپامین رو تجربهش نمیکنن، چیزی که ما ازش به عنوان اعتیاد نام میبریم. برای افراد معتاد، البته این اعتیاد میتونه هر چیزی هم باشه ها، میتونه شما مثلا بورد گیم زیاد بازی میکنین یا گیم یا زیاد بازی میکنین، تو سوشال مدیاتون زیاد میرین، یعنی فقط اعتیاد صرف این که اون دراگ یا اون مواد باشه نیست، بلکه بقیه چیزایی که اعتیاد دارین بهشون هم شاملش میشه. اما اگر بخوام بیشتر توضیح بدم درباره این هست که شما وقتی مثلا مواد دارین مصرف میکنین، برای معتادا این شکلیه، وقتی مواد مصرف میکنن سطح دوپامین میره بالا، اوج به اون پیک خودش میرسه، بعد دوباره افت پیدا میکنه میاد زیر اصلی و بعد این آدم معتاد دوست داره دوباره مواد مصرف کنه که اینو دوباره بیارتش بالا که حال خوبی داشته باشه و این دوباره با مصرف مواد میاد بالا، ولی خب کمتر میاد بالا نسبت به اون اوجی که قبلا بوده دیگه و بعد بیشتر افت پیدا میکنه و این دوباره هی میخواد مواد مصرف بکنه که این بیاد بالا، دوباره اوجش کمتر از دفعه قبل و بعد سقوطش بیشتر، دوباره میخواد هی مواد مصرف کنه و میفته توی این دام و توی این حالت. به همین خاطره که میگن که مصرف زیاد مواد راه حل برای اعتیاد نیست. اما خب حالا سوال پیش میاد که در حالت دیگه چطوریه؟
برای آدمای عادی یه کمی حالت ملایم تره. مثلا شما وقتی مشروب میخورین، وقتی غذا حتی میخورین، غذا خوردن خودش یه جور لذته، یا حتی بازی کامپیوتری میکنین، با گوشیتون مشغول هر چیزی که یه مقداری لذت بخش باشه براتون، سطح دوپامین داره میره بالا و این اگه روی هم افزاییشون باعث میشه که سطح دوپامین بیاد پایین تر از قبل خودش قرار بگیره، یا حتی اگر جداگانه یعنی شما به صورت مداوما این کارا رو انجامشون ندید، ولی حتی اگه اونجوری هم باشه سطح دوپامین میره بالا دوباره میاد پایین. حالا این به چه معنی؟ این آیا به این معنی که ما پس هیچ کار نباید بکنیم تو زندگی، هر چیزی که لذت برامون دارن نباید انجامش بدیم؟ نه، اینطوری نیست. فعالیت‌هایی تو زندگی هستن که ما هممون دوست داریم انجامشون بدیم چون بهمون لذت میده و این دوپامین ما رو به اوجش میرسونه یا بالا پایین میکنه. مسئله اصلی اینه که بتونیم اون تعادل رو حفظ بکنیم. پس سوال اینجا ایجاد میشه که چی کار بکنم اگر که میزان دوپامین ترشح شده در بدنم دراپ پیدا کرد و اومد پایین؟ اینجا آقای اندرو هیوبرمن یه مثال میزنه از یکی از دوستان خودش که میگن که ایشون بچه‌شون معتاد یا اعتیاد داشت به بازی‌های کامپیوتری که مداوما اینو انجام میدادن. راه حلی که براشون انجام دادن برای بچه‌شون که بتونه از اون حالت در بیاد که دیگه علائم افسردگی اینا رو نداشته باشه، یا حتی میگفتن که دیگه چیز نزدیک میشده به علائمی که ADHD و اینا باشه، این بوده که تعاملات خودش رو با اون بازی‌های کامپیوتری کم کردن. یعنی در یک دوره یا بازه زمانی 30 روزه اومدن که این بچه رو از اون انجام دادن بازی‌های کامپیوتری دور بکنن و نذارن که انجام بدن. 14 روز اول بسیار سخت گذشته به اون بچه، ولی تونستن که اینو بگذرن و الان هم در روز 29 بودن که دیگه حال بچه خوب شده بود، علائم افسردگی دیده نمیشد. و پس در واقع راه حل این که ما بتونیم اگه دوپامینمون دراپ کرد چی کار بکنیم این هستش که نریم سراغ اون فعالیتی که باعث افزایش ایجاد دوپامین میشه، بلکه فاصله‌مون رو از اون کار نگه داریم و دوری کنیم، از اون کاری که حس میکنیم اعتیاد داریم بهش. مثلا اگه زیاد با گوشیتون ور میرین، زیاد گوشیتون رو اسکرول میکنین، دیگه این کار رو انجام ندید. خب حالا یه سری کارا هست که ما ازشون لذت میبریم، مثل ورزش کردن، مثل غذا خوردن، اینا همشون لذته، حتی خوابیدن یا شکلات مصرف کردن. پس چطوری باید این کارو، چه روشی باید به پیش برونیم که میزان سطح دوپامینمون خیلی پایین نیاد؟ اینجا چیزی که آقای اندرو هیوبرمن اشاره میکنن بهش که پاسخ اون پرسشی هستش که بتونم گفتم صبر کنیم بعداً جوابشو میدم بهتون، اینه که ما باید یاد بگیریم که متناوباً یه فعالیتایی رو انجام بدیم، یعنی به صورت تصادفی یه سری کارهایی رو انجام بدیم. اینجوری نباشه که مثلا من هر روز دارم مثلا سر ساعت مقرری غذا میخورم، هر روز دارم فلان کار رو انجام میدم، این کار پشت سر هم رخ بده. نه، حتی روزه گرفتن رو براش مثال میزنن. روزه گرفتن متناوب طور یعنی چی؟ یعنی مثلا 3 روز غذا میخورم، یه روز غذا نمیخورم، 2 روز غذا میخورم، یه روز غذا نمیخورم. این باعث میشه که اون لذت هی اینجوری نشه که لذت پشت لذت، لذت پشت لذت، یه پازه، یه وقفه صورت میگیره که اون به حالت تعادل خودش نزدیک بشه و بعد دوباره این حالت ادامه پیدا میکنه. ایشون حتی توصیه میکنن که مثلا قبل از انجام دادن کاری که خیلی علاقه‌مند هستی بهش و برات دوپامین ترشح میشه، شیر یا خط بندازین، یه سکه بندازین، بگیرین بالا بندازین، بگین اگر شیر اومد انجام نمیدم، اگر خط اومد این کارو انجام نمیدم. این باعث میشه که حالت آزادسازی دوپامین به صورت پشت سر هم نباشه، غیر متناوبه، به شانس بستگی داره، به خیلی چیزای دیگه بستگی داره و این کمک میکنه به اینکه میزان حد دوپامینی که توی بدنتون هست و همیشه توی یک تعادلی نگهش دارین. آقای اندرو هیوبرمن اشاره میکنن از فعالیتایی که باعث لایه کردن تولید دوپامین یا ترشح دوپامین در بدنتون میشه جلوگیری بکنین. همه ما امروزه دسترسی داریم به گوشی‌های هوشمند خودمون. با گوشیامون میریم تکست میدیم، تو مهمونی که هستیم، رستوران که میریم، فیلم میگیریم، همه جا گوشیامون همراهمون هست. در حالی که آقای اندرو هیوبرمن میگن که بهتره که برای انجام فعالیتایی مثل ورزش کردن که تولید یا ترشح دوپامین رو در شما زیاد میکنه، شما دیگه گوشیتون رو با خودتون نبرین، چون معمولا ما اونجا داریم ورزش میکنیم، فرض کنید رو تردمیل میدوین، بعد حوصلتون سر میره، گوشیتون هم میگیرین میبرین اونجا جلو خودتون میذارین که توی اون زمانی که دارین صرف میکنین حوصلتون سر نره. ولی این در واقع باعث میشه که ورزش کردن خودش یه میزان حد ترشح دوپامین داره و اون که گوشی هم دارین استفاده میکنین یه میزان دیگه ای داره، اینا رو هم میاد، باعث میشه که دوباره اون حالت لایه لایه براتون اتفاق بیفته که خوب نیستش.
پس توصیه آقای اندرو هیوبرمن به ما این هستش که اون مولدها یا کارها، وسایل و چیزهایی که باعث تولید دوپامین و ترشح دوپامین در بدن شما میشن رو کم بکنید و به یک تعادلی برسونیدش. پس هر باری که دستتون رفت سمت گوشیتون، خواستین گوشیتون رو بگیرین، وردارین، ازش استفاده کنین، اسکرول کنین، چون خیلی الان دیگه همه دیگه از گوشی استفاده میکنن و خیلی هم زمانمون میره برای استفاده کردن از گوشی. یادتون بیاد که وقتی که دارین یه سری فعالیت‌های انجام میدین، مثل ورزش کردن، مثل غذا خوردن، مثل رفتن به یک رستوران، چیزایی که باعث براتون خوشایند دوپامین براتون به وجود میاره، وقتی یه چیز دیگه مثل گوشی همراهتون باشه، این باعث میشه که این لایه لایه بودن رخ بده و بعد سقوط بیشتری اون میزان دوپامین داشته باشه. اینو به خودتون یادآوری کنید و دستتون دیگه نره سمت گوشیتون و سعی کنید فقط از همون فعالیتی که دارین انجام میدین، فقط از ورزش کردن لذت ببرید. اگه میخواین کارهایی بکنین یا راههایی را انجام بدین که باعث افزایش تولید دوپامین در بدن شما بشه، از آمفیتامین و کوکائین دوری کنین، به خاطر اینکه اینها مشکلات بیشتری رو در طول مدت برای شما به همراه دارن. مثلا اینکه مطالعه نشون داده توسط کلب تو مقاله خودشون گفتن که یادگیری پس از مصرف آمفیتامین و کوکائین محدودتر میشه. حالا فعالیتایی هستن که میزان افزایش دوپامین رو به صورت سالمتری در بدن ما به وجود میارن. یکی از اون کارها دوش آب سرده. وقتی شما دوش آب سرد انجام میدین با هوای 14 درجه حدوداً، این دوپامین رو در شما ترشح میکنه که این دوپامین به میزان 1 ساعت حدوداً برای شما باقی میمونه. میزان ترشح دوپامینش 2.5 برابر حد معموله که با میزان مصرف کوکائین برابری میکنه. پس این کار خیلی راه سالمتری هست و توصیه میکنیمش اینا بهتون. و اینکه این دوپامینی که ترشح شده در بدنتون برای مدت طولانی‌تری باقی میمونه و دیرتر طول میکشه که افت دوپامین داشته باشین. آدمایی بودن که گزارش دادن که استفاده از دوش آب سرد خیلی باعث شده که حالشون خوب بشه و راضی بودن. اینکه چند بار دوش آب سرد بگیریم خیلی بستگی به آدمش داره، بستگی به شما داره. بعضی 1 بار در هفته، بعضی 2 بار در هفته، بعضی 3 بار در هفته، خیلی بستگی به خودتون داره. یادتونه اول ویدیو گفتم که دوپامین به صورت سلول‌های نورون‌های عصبی در 2 حالت برای حرکتمون و همچنین برای تقویت سیستم پاداش و انگیزه به کار برده میشه. حالا سوالی که اینجا مطرحه اینه که جنبه‌های مثبت پاداش و جنبه‌های منفی پاداش چطوری هستش. یه تحقیقی در دانشگاه استنفورد انجام شده برای یه سری از کودکانی که دوست داشتن نقاشی بکنن. اون بچه‌ها در ابتدا خودشون دوست داشتن نقاشی بکنن، بعد اومدن دانشمندان ما به ازای نقاشیایی که میکردن اونا رو تشویق میکردن و بهشون جایزه میدادن. بعد از یه مدتی منصرف شدن از اینکه بخوان بهشون جایزه بدن و بعد دیدن که بچه‌ها تمایلشون و علاقهشون به نقاشی کشیدن کم پیدا کرد و کاهش پیدا کرد و کم شد، در صورتی که در حالت اول و در اول قبل از اینکه اصلا این مطالعه رو شروع بکنن اون بچه‌ها به صورت طبیعی دوست داشتن که نقاشی بکنن، ولی وقتی بهشون جایزه داده شد و بعد منصرف شدن از اینکه دوباره بهشون جایزه بدن، تمایلشون به نقاشی پیدا کردن کاهش پیدا کرده بود. در واقع وقتی بابت انجام کاری به خودتون جایزه میدین، اون ترشح دوپامینه دیگه صرفاً برای انجام اون کار نیست، بلکه برای این هستش که جایزه و پاداشی رو در نهایت دریافت بکنید. وقتی بابت انجام یک کاری که دوستش دارین پاداش دارین دریافت میکنین، این در واقع به این معنا هستش که در گذر زمان از انجام اون کار دیگه لذت نمیبرین، بلکه از پاداشی که دریافت میکنینه که دارین لذت میبرین. به طور مثال شما وقتی یک کاری رو از اول دوست دارین، سطح بیس دوپامینتون اینجاست. وقتی که اون کار رو انجام میدین و به اوج خودش میرسه و پاداش دریافت میکنین، این دوباره میاد پایینتر از سطح قبلی خودش و بعد شما دوباره اون کار رو دوست دارین انجام بدین به خاطر اینکه به اون پاداشه برسین، به اون پیکش برسین و سطح اصلی خودش از اون علاقه شما که اولیه شما که نسبت بهش داشتین از اون حالتش میاد پایینتر و در واقع فقط انگیزه شما اون پاداشه خواهد. این در واقع ادراک زمانی ما از دوپامین رو تغییر میده. چطوری؟ بذارید با یک مثال براتون بازش کنم این مسئله رو. تصور بکنید که شما برای کاری یا یه پروژه یا یک موقعیت کاری یا درس دانشگاهتون باید برین کتابخونه و 5-6 ساعت اونجا درس بخونین. اگر در هنگام درس خوندن خودتون هی به خودتون بگین که درس بخون که شب میخوای برگردی خونه و بعد بری
سریال مورد علاقت رو نگاه بکنی، کار مورد علاقت رو انجام بدی و اینا، یه پاداشی رو در نهایت برای خودتون متصور بشین، انگار اینجوری میشه که زمان داره در حین اون درس خوندنه و تلاش کردنه برای شما کش میاد و طولانی تر میشه. ولی شما در عوض باید این کار رو انجام بدید که از خود تلاش کردنتون لذت ببرید. میدونم سخته و دردناکه، ولی بهتره که شما به خودتون بگین که تلاش کردن مهمه. این که من دارم برای اون چیزی که مد نظرم هست تلاش میکنم و پشتکار به خرج میدم و کوشش میکنم، این اهمیت داره، نه اون جایزه‌ای که بعدش هست که بعد بری خونه با آدمایی که دوستشون داری صحبت کنی یا سریال مورد علاقت رو ببینی یا نبینی. پس در واقع نتیجه مهم نیست، فرایند و اون تلاش مهمه. اگر شما این کار رو انجام بدید، این باعث میشه که ذهنیت رشد در شما صورت بگیره و در گذر زمان این تلاش پیدا کردن در تمام ابعاد زندگی شما گسترش پیدا میکنه و یک حالت درونی میشه برای شما که در واقع از درون خودتون رو یه جوری تشویق میکنید. این که دارین تلاش میکنین براتون قشنگ و زیبا میشه و این گسترش پیدا میکنه و در ابعاد مختلف و دوست دارین کارهای دیگه هم بکنید، تلاش در زمینه‌های مختلف دیگه بکنید و این باعث پیشرفت شما میشه. میدونم که سخت به نظر میاد این که وقتی یه کاری که دوستش ندارین مثل درس خوندن یا یه کاری رو انجام دادن، هی بیاین به خودتون بگین که برو تلاش کن، تو میتونی، از حالت لذت ببر، از کاری که داری انجام میدی، از تلاشی که داری میکنی لذت ببر. این سخته، ولی در گذر زمان باعث میشه که شما در واقع اون ارزش تبدیل میشه به یک ارزش درونی برای شما. و همچنین این که میدونم که انگاری اینجوریه که شما دارین به خودتون دروغ میگین، ولی اون دروغ گفتن که این کار قشنگه، تلاشتو بکن، ادامه بده، اون دروغ گفتن در مسیری هست برای رسیدن به آرزو و یه چیزی که باعث بهتر شدن شما میشه. حتی اگر همین تلاش کردنه بهش علاقه‌مند بشی، این یک سیستم قوی رو در شما به وجود میاره که خودش باعث ایجاد یا ترشح دوپامین در بدن شما میشه. آقای دیوید گاگینز میگن که ما به آدم‌های احترام میذاریم که حرفشون با عملشون یکیه. حتی به صورت تاریخی هم نگاه بکنید، اون آدم‌هایی که 1000 سال پیش، در قرن‌ها پیش میرفتن بیرون، تلاش میکردن برای غذا به دست آوردن و کوشش میکردن، اونا محترم بودن، نه اونایی که پا روی پای هم میذاشتن، نه آدمی که انرژی استفاده میکنه که انگیزه داشته باشه که بخواد درس بخونه. شما باید سعی بکنید که اون تلاش کردنه، اون کوشش کردنه، اون درس خوندنه براتون، اون پروژه انجام دادنه براتون لذت بخش باشه. حالا یه راهی که میتونه به این مسیر کمک بکنه که ما بریم تو این مسیر قرار بگیریم، روزه گرفتن متناوبه. یعنی چی؟ یعنی شما به صورت خودخواسته بخوای که 3 روز غذا بخوری، 1 روز غذا نخوری، 2 روز غذا نخوری، 1 روز غذا بخوری. چرا؟ غذا خوردن خودش یه حس خوب ایجاد کردنه، یه دونه لذته. خب وقتی شما خودخواسته خودتون رو میایین از غذا خوردن محروم میکنید و بعد از اینکه اون 12 ساعت هر چند ساعتتون رد شد غذا میخورین، غذای هم پاداشه، ولی پاداش صرفاً به خاطر غذا خوردنه نیست، به خاطر اینه که شما تونستین مقاومت به خرج بدین و این انگیزه و این حالت خودتون رو ادامه بدین و برای 12 ساعت خودتون خواستین که غذا نخورین. این خودش باعث میشه که به این حالت برسین که من تونستم، من تلاش کردم، تلاشم نتیجه داد. اون تلاش ارزشمند میشه تا غذا خوردنه که لذت باشه و این باعث میشه که این روزه متناوب داشتن باعث میشه که اون حالت تلاشگری و اون فرایند براتون پررنگتر و ارزشمندتر بشه تا خود محصول و نتیجه. برای خیلی از آدم ها همین این جالب هست که میان میگن که من امروز 5 ساعت غذا نخوردم، من 6 ساعت غذا نخوردم، من 12 ساعت غذا نخوردم، من تونستم این کار رو انجام بدم. این که من تونستم این کار رو انجام بدم اون باعث ایجاد ارزش درونی در شما میشه و خودش اهمیت داره. این جور دوپامین ترشح شدن در بدن ما خودش هم به مدت طولانی تری باقی میمونه، هم تاثیرات گسترده تر و حجمی تر بیشتری داره. این از زیبایی های دوپامینه که شما بیاین اینو یک ارزش درونی برای خودتون بکنین، به جای اینکه بخواین دست ببرین به مواردی که فقط صرفا باعث بشن که میزان ترشح دوپامین در شما زیاد بشه، مثل روابط جنسی، مثل غذا خوردن و یا مواد مخدر و این داستانا. حتی اگر به خودتون بگین که یه کاری که دارین انجام میدین برای شما خوبه، این باعث میشه که
توی تاثیرات هورمونی شیمیایی هم که داره روی بدن شما خوب اعمال بشه و خوب باشه برای شما. مثلا اگه میخواین درس بخونین، میخواین برین دندون پزشکی، میخواین غذا بخورین، میخواین هر کاری بکنین، بگید دوست ندارین اون کارو، به خودتون بگید این برای من خوبه، این برای من خوبه، باعث میشه که واقعا هم در بدن شما برای شما خوب باشه این کار. آقای اندرو هیوبرمن میگن مطالعه‌ای که سال گذشته در ژورنال سل پرس نورون انجام شده میگن که شنیدن چیزی که باورهای قبلی فرد رو نسبت به خودش تقویت بکنه، خودش این کار باعث تولید دوپامین میشه. مسئله دیگه ای هم که هست اینه که اگه شما غذایی رو بخورین که مثلا باعث ایجاد دوپامین در شما میشه، بعد یه غذایی بخورین که دوستش نداشته باشین و بعد برگردین غذای اولیه رو بخورین، اون غذای اولیه حتی قشنگتر، خوشمزه‌تر به نظر شما میاد. این تغییر در ادراک ما رو نشون میده. پس هر چیزی که ما تجربهش میکنیم به تجربه قبلی ما بستگی داره. حالا چه مواد یا داروهایی هستن که از منظر کلینیکال اوکی هست که ما اینا رو بخوایم مصرفشون بکنیم؟ اولیش دارویی هست به اسم ولباترین. ولباترین هست اگه درست تلفظش بکنم، که در واقع باعث افزایش دوپامین و نوراپینفرین میشه که یک داروی جایگزین برای افسردگی هست در آدم‌هایی که سروتونین مصرف میکنن و از عوارضش مثل کمبود اشتها یا کمبود میل جنسی رنج میبرن، میتونن به جاش از این دارو استفاده بکنن. راه دیگهش استفاده از مکمل ها هستش که مکمل اول چیزی هست به اسم مکونوپرورینز اگه درست تلفظ بکنم، که اگه استفادهش بکنید میزان تولید دوپامین در شما به طور یک دفعه‌ای خیلی زیاد میشه که برای بیماری‌های پارکینسون و اینا معمولا استفاده میشه. و مورد دوم اسمش هست لتیروسین که برای هوشیاری و تمرکز بیشتر ازش استفاده میشه که معمولا 30 دقیقه بیشتر دوام نداره. خود آقای اندرو هیوبرمن اینا استفاده از اینا رو توصیه نمی‌کنن و به خصوص که اگر بیماری‌هایی مثل دو قطبی داشته باشین یا اسکیزوفرنی داشته باشین ممکنه که حال شما رو بدتر هم بکنن. حالا داروهایی که سطح دوپامین شما رو کاهش میدن، اولی ملاتونین هستش که آقای اندرو هیوبرمن کلا استفاده از ملاتونین رو خیلی توصیه نمی‌کنن مگر اینکه شما جت لگ داشته باشین و اینکه 60 دقیقه بعد از مصرف ملاتونین دوپامین بدن کاهش پیدا میکنه. یه مطالعه در سال 2000 توسط آقای نیشیاما انجام شد که نشون داده که اگه بین ساعات 10 شب و 4 صبح از نورهای روشن استفاده کنید، میزان دوپامین بدنتون تا چند روز کاهش پیدا میکنه. مورد دوم استفاده از داروی هورپزین A هست و همچنین مورد سوم داروی PEA هستش. موارد و چیزهای دیگه هم هستن که به طور غیر مستقیم میزان دوپامین رو بالا پایین میکنن. اولیش استفاده از ریشه ماکا هست، دومی میکروبیوم روده هستش. این بود ویدیو امروزمون. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو مشاهده کردین. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشین. اگر نقدی، پیشنهادی، انتقادی دارین برام تو کامنت ها بنویسین. خیلی ممنون و خوشحال میشم که ازم حمایت کنین و دکمه سابسکرایب رو بزنین و تا ویدیو بعدی خدافظ.